بلای علی فلک وصله بر عبای علی بهشت عکس ایوان طلای علی ماشاءالله صدای خدا هم صدای علی ماشاءالله نبی گفته بر پیکرم سر علی ماشاءالله و شمشیر را تو امان میزده و شمشیر را تو امان میزده و صد نیزه را همزمان میزده علی سر دشمن چنان میزده که سر چرخ در آسمان میزده بسم الله افتاد لشکر برابر علی اگر ضربه میزد سپر میشکافت نه تنها سپر مغز سر میشکافت سراسینه تا به کمر میشکافت علی نعره میزد جگر میشکافت علی لایق نام حیدر علی سلیمان اگر حشمت الله شد غبار قدم های این شاه شد هر آنچه از این راز آغاز شد علی خدا را هوا خواست شد که دردانه حی داور علی علی مولا خدا بیا بنشین تماشا کن جلال تیغ حیدر را که اسرائیل هم خم می کند در محضرش سر را فقط کافیست چشمانش به سوی دشمنش چرخد صف مژگان او می پاشد از عمقیل لشکر را به به اگر نعره زند حیدر میان صحنه پیکار به سر هر پهلوانی می کند از ترس معجر را عاشقه بیتم عاشقه بیتم تماشاییست از بس که نبرد حیدر کرار خدا هم می کشد سر تا ببیند رزم حیدر را خدا هم می کشد سر تا ببیند رزم حیدر را عشقی بارید از چشمان سلمان مثل اب گفت من یک قطره‌ام پیش تو ای دریای سب सरकार मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक सामने मजलिस हो रही ईरानियों की تو دنیا آمدی در خانه اش همچنان از طرح آن روزم پشیمانم هنوز آن همه خندق چرا چندیم حیرانم هنوز در سپاه ما مگر آن روز شیر حق نبود حاجتی دیگر به حفر آن همه خندق نبود خیش را در خام شیر انداخت او با پای خود تا پرید این سو و جولان داد امر عبد بود او رجس میخواند و تو بیقراری میکنی باید آن ساعت که تو قصد شکاری میکنی لافتا پیش آمدی لاسنگ در دستان تو گفت احمد نه علی نه از حراس جان تو گفت نه تا دیگری با امر رو در رو شود گفت نه تا دست آن پر ادعاها رو شود دیدمت شیر جوان تا آمدی غران سرح گفتی انی فارسان سمت بی امی هذا مولا الان حلم مبارز شد صدای آخرت خوب میبینم که میچرخد اجل دول سرت دیدم از جنگاوران بر تو کسی غالب نبود اسم آنها که علی ابن ابی طالب نبود या अली اسم آنها که علی ابن ابی طالب نبود در زمین با هر که جنگیدی تو بردی پهلوان بار دور ماست دیگر با دلال آسمان حالا اولاد خودش معرفی قلب حق در سینه من در پس این جوشن است جنگ با قهار تکلیفش از اول روشن است آمدم تا جان بگیرم یا که از جان بگذرم آمدم با ضربتی از جن و انسان بگذرم روز خندق را अस्सलाम वालेकुम तोहफा तन याली अलैहिस्सलाम मदद ज़ियारत मौला हुसैन अलैहिस्सलाम सामने बिल्कुल रोज़ा मौला अब्बा हुसैन अलैहिस्सलाम का है और दूसरे साइड पे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक है सुबह का टाइम है तकरीबन 4:30 का टाइम है माशाल्लाह बहुत ही प्यारा मंजर है। तो
तो ईरानियों की मजलिस हो रही, तो माशाल्लाह आप सब मोमिन ज़ियारत करें और इस वीडियो को आगे शेयर करें और इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि करबला की जितनी ज़ियारतें इंशाल्लाह सब भाइयों को कराएंगे। तो सामने आप देख रहे हैं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक है। बहुत सारे ज़ाहिर हैं जो मौला की ज़ियारत कर रहे हैं माशाल्लाह। सब भाइयों के लिए दुआ गो हूँ, सब भाइयों को मौला अपनी ज़ियारत के लिए बुलाएं।